برای بافت این کیف دستی زیبا ما میتونیم از نخ مکرمه تک سوزنه یا نهایتش 2 سوزنه و کاموای جنس خوب استفاده کنیم. نکنید نخی که من استفاده کردم مکرمه تک سوزنه مارک ویدا هستش و قلابی هم که دارم باش میبافم قلاب شماره 225 دست ژله‌ای هستش. شما میتونید این کیف رو تو هر اندازه‌ای که بخواید ببافید. میتونید کوچیک‌تر ببافید و تبدیلش کنید به کیف پول یا این اندازه ببافید که میشه یک کیف دستی. حالا این اندازه‌ای که مشتری خواست من براشون ببافم 16 در 26 بوده، یعنی 16 عرض کار و 26 هم طول کار بوده. برای این بافت اگر شما میخواید دقیق مثل بافت من بشه با تک سوزنه باید 60 تا زنجیره بزنید، ولی اگر میخواید با 2 سوزنه بزنید باید حتما روی متر کارتون رو اندازه بزنید. یعنی چی؟ یعنی شما میخواید مثلا عرض کارتون 26 سانت بشه، شما باید به اندازه 26 سانت زنجیره بزنید با نخ 2 سوزنه. اگر با کاموا هم میخواید این بافت رو انجام بدید باید حتما روی متر کارتون رو اندازه بزنید، یعنی زنجیرهایی که میذارید رو بذارید روی متر و اندازه بزنید اون موقع. ولی اگر با تک سوزنی میبافید همین اندازه‌ای که من گفتم تعداد زنجیره با همین اندازه یعنی 60 زنجیره کافی هستش. حالا من بافت رو بافتم با نخ مشکی هست و چون شاید داخل فیلم مشخص نشه حالا من با رنگ روشن آموزش اولیه رو بهتون میدم. بافتش هم کلا بافت پای کوتاه هستش، یعنی من 60 زنجیره زدم روی زنجیره ها به شکل رفت و برگشت این بافت رو بافتم تا نکنید به این اندازه رسیده. حالا اندازه چجوری هستش؟ اندازه نکنید وقتی گفتیم که 16 در 26 سانت بشه 16 سانت برای جلوی کار، 16 سانت هم برای پشت کار، یعنی میشه 32 سانت و حدود 9 تا 10 سانت هم برای درب کیف باید ببافید، یعنی یه چیزی حدود 40 تا 41 سانت این بافت نهایی شما باید بشه. این رو هم در نظر داشته باشین که دور تا دور بافتمون وقتی که این بافت کامل شد دور تا دور بافتمون رو با یک رنگ دیگه باید بافت پای کوتاه انجام بدیم تا کیفمون زیباتر بشه. حالا برای بافت من یک بافت خیلی کوچیکی میبافم تا شما مدل این قسمت یعنی بدن یک کیف رو یاد بگیرید. گفتم با اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست زنجیره بزنید. حالا من مثلا 15 تا زنجیره میزنم و آموزش رو بهتون یاد میدم. خب من الان 15 تا زنجیرم رو زدم. شما هر تعداد زنجیره‌ای که زدین به اضافه یک زنجیره اضافه تر باید بکنید که بتونین برگردین و روی این زنجیره ها رو بافت انجام بدین. من الان 16 تا زنجیره زدم، کاری با آخرین زنجیره‌ای که زدم ندارم. از این زنجیره یعنی یکی مونده به آخر بافت پای کوتاه انجام میدم. بافت پای کوتاه نگاه کنید قلاب میره داخل زنجیره، نخ رو میکشم میارم بالا. حالا 2 تا نخی که روی قلاب هست به شکل همزمان یکی میشه. الان این پایه بافته شده هست، میام داخل پایه بعدی دوباره این کار رو تکرار میکنم. پس روی تمام زنجیرهایی که دارین رو به این صورت ببافین. خب آخرین پایه رو که بافتین نگاه بافت به این صورت میشه. حالا در ابعاد بزرگتر این فقط یک نمونه بافت کوچیک برای آموزش هست. یک زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید. خب حالا شروع میکنید دوباره از اولین پایه بافت رو ادامه میدید. کاری به این زنجیره‌ای که زدین نداشته باشین. بیاین از این پایه یعنی آخرین پایه‌تون که الان توی این رژ میشه اولین پایه بافت رو ادامه بدید. داخل هر پایه به این صورت یک بافت پایه کوتاه ببافین. به شکل رفت و برگشت هست بافت و اندازه هاش رو هم براتون توضیح دادم. پس طبق این آموزشی که الان اینجا بهتون دادم این قسمت به بدنه یک کیف رو ببافید و در نهایت باید یک همچین بافتی داشته باشید. خب روی کیف ما یه قسمت پاپیون خورده میشه. برای بافت پاپیون با توجه به اندازه کیفتون باید زنجیره بزنید. الان کیف من ابعادش 16 در 26 هست. خب برای این اندازه من با نخ تک سوزنه 90 تا زنجیره زدم و حدود 8 تا 10 رژ روی زنجیره ها شروع میکنم بافت پایه کوتاه میبافم. یعنی روی هر پایه روی هر زنجیره یک بافت میزنم، یک بافت پایه کوتاه. به آخر رج که رسیدم یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و دوباره شروع میکنم روی این پایه ها بافت میزنم. حدود 8 تا 10 رج این بافت رو تکرار میکنم. ببینید به سر رج که رسیدین یک زنجیره بزنید، کار رو برگردونید و دوباره از پایه اول یعنی از این خونه شروع به بافتن کنید و روی تمام پایه های رج قبل رو دوباره پایه کوتاه بزنید. حدود 8 تا 10 رج این بافت رو تکرار کنید.
پاپیونی که روی کیف خورده شده از دو قسمت تشکیل شده. قسمت اول رو که ما بافتیم، برای بافت قسمت دوم باید تعداد زنجیره هامون کمتر از زنجیره های پاپیون اولیمون باشه. الان برای این قسمت از پاپیون من حدود 45 تا زنجیره میزنم. خب بعد مثل قسمت اول پاپیون روی 45 تا زنجیره‌ای که دارم رو بافت پای کوتاه انجام میدم. حالا شما هر تعداد زنجیره‌ای که دارین رو ببافین، روش یک رشت بافت پای کوتاه انجام بدین تا ادامه بافت رو بهتون بگم. خب نکنید من 45 تا زنجیره رو زدم، روش یک رشت پای کوتاه بافتم. حالا از رج بعد دقت کنید، نکنید یک زنجیره بزنید، کار رو برگردونید. خب نکنید وقتی کار رو برمیگردونید پایه اول و دوم رو یکی کنید تا تعداد پایه ها کاهش پیدا کنه از دو طرف کار. برای کاهش دادن نکنید اولین پایه رو که بافتین، بافت رو کامل نکنید، دو تا نخ روی قلاب باشه، دوباره نخ بره داخل خونه بعدی. حالا نخ رو بکشیم بالا، این سه تا نخی که روی قلاب دارین رو با هم یکی کنید. این کار باعث میشه که از این قسمت‌های بافت کاهش پیدا کنه و بافتمون حالت کج یا اوریبی به خودش بگیره. حالا چند رشت که بافته بشه کامل خودش رو نشون میده. بعد بقیه پایه‌ها رو هر تعداد پایه‌ای که دارین رو ببافین، خب تا برسیم به این دو تا پایه آخر. ببینید من الان رسیدم به دو پایه آخر. حالا دو پایه آخر رو با هم یکی میکنم و کاهش میدم، یعنی دو پایه رو تبدیل میکنم به یک پایه. پایه اول رو میبافم ولی کامل نمیکنم. به این صورت دو تا نخ روی قلاب هست، میام داخل خونه بعدی، دوباره بافتم رو تکرار میکنم. حالا اینجا سه تا نخ رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره نکنید اینجا کاهش میدم، پایه‌ها رو همه رو میبافم، به این طرف بافت برسیدم، یعنی دو خونه آخر رو دوباره کاهش میدم. اینجا من یک بار دیگه تکرار میکنم. نکنید زنجیره رو که زدین اولین پایه رو به شکل نیمه ببافین، دوباره پایه دوم رو هم ببافین. حالا این دو تا پایه رو با هم یکی کنید، یعنی سه تا نخی که روی قلاب هست با هم یکی میشن. حالا روی بقیه پایه ها رو میبافیم تا برسیم به دو خونه آخر. خب من الان رسیدم به دو پایه آخر. دو پایه آخر رو با هم یکی میکنم. این پایه اولم هست، کامل نمیکنم، نخ میره داخل پایه دوم. حالا سه تا نخ روی قلاب رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره پایه اول و پایه دوم رو کاهش میدم، یکی میکنم. نکنید به این صورت بقیه پایه ها رو میبافم و دو خونه آخر رو دوباره یکی میکنم و کاهش میدم. این کار باعث میشه که نکنید این قسمت بافت یه حالت کج و اوریبی به خودش میگیره. خب نگاه کنید این قسمت پاپیون رو من 2 4 6 8 10 رج بافتم. خب حالا ما کلا باید دور تا دور این دو قسمت پاپیونمون رو و دور تا دور کیفمون رو با یک رنگ دیگه یه دورگیری انجام بدیم. برای این کار من از همینجا کارم رو شروع میکنم. نگاه کنید آخرین خونه رو که بافتیم، بیاین از این قسمت کناره نخ مشکی رو بیاریم بالا، حالا یا هر نخی که شروع برای زمینه بافتتون بوده. دو تا نخ رو روی قلاب نگه دارید. بعد با نخی که میخواین یک رج دور تا دور بافتتون یه دورگیری انجام بدین، بیارین اون نخ رو داخل بافت به این صورت. خب حالا دور تا دور بافتتون رو با نخ جدید باید ببافین، یعنی یک رج پایه کوتاه دور تا دور این قسمت‌های بافتمون. الان من میام در کنار همین پایه یک پایه دیگه میبافم به این صورت. این نخ مشکی رو هم حدود 4 تا 5 رج میکنید به این صورت میارم داخل بافتم و میبافم تا سفت بشه. بعد قیچیش میکنم. پس این قسمت ها رو بنا کنید به شکل ما کم کردیم، به شکل اوریب در اومده. خب این قسمت ها رو با نخ حالا کرم یا هر رنگ دیگه‌ای که مد نظرتون هست به این صورت ببافید تا هم کارتون تمیز بشه، هم زیبایی کیفتون دوچندان بشه. ببینید به این قسمت گوشه که رسیدید دو تا پایه بزنید. حالا از این طرف این پایه هایی که دارین رو روش بافت بزنید تا به این قسمت گوشه که دوباره رسیدین هم به همین صورت نکنید، بافت به این صورت میشه تمیز و یک دست. به این قسمت هم که رسیدین به همین صورت به این قسمت کنج دو تا بزنید، اینجاها رو دوباره ببافین، به این قسمت رسیدین دو تا ببافین، اینجاها رو کامل ببافین، به اینجا که رسیدین بافتتون رو وصل کنید این قسمت ها رو تا یک دست بشه. بعد نختون رو قیچی کنید. این کار رو که انجام دادین باید دور تا دور کیفتون رو میکنید، از یه قسمت نختون رو بیارین داخل بافت، مثلا از همینجا نخ رو بیارین داخل بافت، تمام این پایه هایی که دارین رو دور تا دورش رو با یه رنگ دیگه ببافین پایه کوتاه و همینطور این قسمت پاپیون رو از یه قسمتی بافت رو وصل کنید نخ رو و تمام چهار طرف این قسمت رو مثل این قسمت پاپیون با رنگ جدید ببافید تا کارتون تمیز و قشنگ بشه.
خب ما بدنه کیف رو بافتیم، دور تا دور بافت رو با یه رنگ دیگه دورگیری انجام دادیم، پای کوتاه زدیم. این هم دو قسمت پاپیون هستش، این یه قسمت هست و این هم یه قسمت دیگه. حالا برای وصل کردن پاپیون، ناکنید پاپیون رو وقتی که دور تا دورش رو لبه‌گیری انجام دادیم با یه رنگ دیگه، این دو قسمت رو باید به این صورت ناکنید به این صورت روی هم قرار بدیم. خب و دوباره با همین نخی که دور تا دور بافتتون رو زدین، دوباره باید از همین نخ استفاده کنید. نکنید قلاب رو داخل این پایه و این پایه از روبرو کنید و نختون رو بیارین داخل بافتتون به این صورت. خب اینجا یک زنجیره میزنیم که کارمون سفت بشه. حالا میایم این دو طرف بافت رو به هم وصل میکنیم. برای وصل کردن میتونید هر دو پایه رو از دو طرف بگیریم، نکنید هر دو پایه رو بگیریم و ببافیم، یا فقط میتونید این نخایی که روبروی هم هستن، یعنی این نخ و این نخ رو بگیریم و ببافیم. این یک روشه. روش دوم نکنید، یعنی به این صورت گفتم، این نخ رو بگیرید و نخ روبروش به این صورت و بافت پای کوتاه انجام بدید. هیچ فرقی نمیکنه که بخواید از چه روشی استفاده کنید. خب نکنید من این قسمت پشت پاپیون رو به هم وصل کردم. پاپیون ما نکنید یه همچین حالتی به خودش میگیره، از این قسمت یک مقداری جمع میشه، به این حالت در میاد. خب بعد این قسمت پاپیون هم میره زیر این یه قسمت پاپیون. حالا برای اینکه این یه قسمت جمع بشه، ما باید با رنگ زمینه اصلیمون یه تعداد زنجیره بزنیم و حدود 3 رج یا 4 رج به شکل رفت و برگشت ببافیم. الان برای این کار، برای اینکه این یه قسمت بافت من جمع بشه، من حدود 20 تا زنجیره میزنم و به شکل رفت و برگشت حدود 3 تا 4 رج میبافم. خب من 4 رج بافتم. خب مثل این قسمت های بافت، این بافت دیدم که الان بافتیم رو باید دوباره دورش رو با یه رنگ جدید کار کنیم. پس دور تا دور بافت رو مثل این قسمت های کیف با رنگ کرم می بافم من. خب برای مونتاژ کردن پاپیون، نکنید شما پاپیون رو به این حالت در بیارید. خب و دورش رو با نخ مشکی به این صورت یکی دو بار این نخ رو بپیچید تا حالت پاپیون رو به خودش بگیره. نکنید به این حالت در بیاد. ببینید این قسمت وسط رو که با یه نخ یکی دو بار بپیچین دور بافت و ببندین و این حالت در میاد. این قسمت قسمت پایین پاپیون رو هم باید به همین حالت جمع کنید، یعنی از این قسمت وسط به این صورت بافت رو نکنید به این حالت قرار بدید. خب به این حالت. بعد قسمت وسطش رو دوباره با یه نخی ببندید. خب ببینید این دو قسمت بافت به این حالت در میاد. حالا این دو طرف رو به این حالت نکنید روی هم قرار بدید. خب بعد این بافتی که بافته بودیم برای این قسمت وسط رو به این حالت روی دو قسمت قرار بدید و از قسمت پشت کار این دو طرف رو به هم وصل کنید. با همین نخی که اینجا دارید این دو طرف رو به هم با پای بست و پای کوتاه به هم وصل کنید. خب نکنید این کامل شده پاپیون ما هست که به این حالت در میاد و در نهایت روی این قسمت از در به این حالت، یعنی یه حالت کج وصل میشه. حالا میتونید اینجا رو بدوزید یا با چسب بچسبونید روی بافتتون. خب الان بافت ما کامل شده. ما باید کیفمون رو ایستایی بدیم و در آخر هم مونتاژ کنیم. ببینید برای ایستایی دادن به کیف من از شلاقی استفاده میکنم. شلاقی رو 3 قسمت برش زدم، یه قسمت برای پشت کیف، یه قسمت جلو، یه قسمت هم برای درب کیف، یعنی به این صورت قرار میگیره. میکنید اینجا میشه قسمت جلوی کیف، اینجا میشه پشت کیف به این صورت و این قسمت بالا هم جزو درب کیف ما هستش. این 3 قسمت رو برش بزنید، بچسبونید روی کیفتون و
آستر رو روش وصل کنید. فقط یکی دو تا نکته کوچیک اینجا داره. نگاه کنید این شلاقی که من بارش زدم مخصوصا برای قسمت درب رو نگاه کنید، شلاقی دو قسمت نباید به هم وصل بشه. خب چون کارتون رو قسمت درب رو یک مقداری میکشه به سمت بالا زمانی که کار رو مونتاژ کردین. پس این قسمت میکنید، این قسمت بالا با این قسمتی که سمت پایین شلاقی هست یعنی پشت کیف یک فاصله باید بینشون باشه. بعد نکته دیگه در مورد کار گذاشتن مگنت روی درب کیف هستش. برای بسته شدن درب کیف میتونین از این مگنت ها استفاده کنید. من چون کیفم تقریبا بزرگ است از 2 تا مگنت استفاده میکنم که درب کیف کاملا بسته بشه. کار گذاشتن این مگنت ها نکنید به این صورت است. درب کیف وقتی به این صورت بسته میشه یه مگنت این طرف خورده میشه، یه مگنت هم اینجا. حالا برای کار گذاشتن مگنت نکنید این قسمت شلاقی که برای درب کیف برش زدین رو به یک فاصله یک اندازه از دو طرف کار، مثلا من میخوام یه دونه رو اینجا وصل کنم، خب اندازه میزنم با متر، مثلا به فاصله 3 سانت از این طرف این مگنت وصل میشه و به فاصله 3 سانت هم از این طرف این مگنت رو وصل میکنم. پس اول جاش رو مشخص میکنم. خب نگاه کنید من این قسمتی که میخوام مگنت کار کنم رو جاش رو مشخص کردم، با قیچی دو طرف رو سوراخ کردم. حالا این پایه های مگنت رو به سمت زیر شلاقی به این صورت هدایت میکنم، یعنی از داخل این قسمت ها به این صورت رد میشه میاد سمت زیر. خب حالا این بست ها رو میذارم که مطمئن باشم که این مگنت باز نمیشه و سفته. این پایه های بست رو هم به این صورت روی شلاقی میذارم، بعد پایه ها رو به سمت مخالف بالا و پایین برمیگردونم. نکنید به این صورت میشه. الان این طرف مگنت روی این قسمت شلاقی وصل شده، این یه طرف رو هم به همین روش وصل میکنم. ببینید این قسمت های مگنت رو من وصل کردم تا من اشتباه وصل کردم، یعنی این قسمتی که به این حالت هست باید روی درب کیف قرار بگیره، این قسمتی که به این حالت هست باید جلوی کیف قرار بگیره. حالا برای این قسمت خب برای کار گذاشتن این قسمت های مگنت روی بافت اول این قسمت بالا رو که مگنت ها رو چسبوندین روی شلاقی رو هم روی کارتون فیکس کنید تا این قسمت مگنت که میخواد روی بافت وصل بشه جاش مشخص بشه. خب ببینید من این قسمت رو با چسب روی بافتم فیکس کردم، از چسب حرارتی استفاده کردم و کاملا سفت شده شلاقی. حالا درب رو به این صورت برمیگردونم روی بافتم. خب اینجا دیگه مشخص میشه که یه قسمت دیگه یه مگنت باید کجا وصل بشه. پس این طرف مگنت رو هم مثل این قسمت باید وصل کنه، جاش رو مشخص کنید اول که کاملا قرینه و یک اندازه باشه، بعد روی بافتتون فیکسش کنید. خب نکنید من این دو طرف مگنت رو فقط روی بافت وصل کردم، از زیر کار هم به این صورت میشه. بعد این قسمت های پایه رو حتما از این چسبای 1 2 3 این قسمت ها رو بزنید، اسپری روش رو بزنید که این کاملا سفت بشه و باز نشه. بعد هم این دو قسمت شلاقی رو به قسمت پشت و جلوی کیفتون وصل کنید. این قسمت وسط گفتم دیگه باید یه فاصله بین این دو تا قسمت شلاقی باشه. خب ببینید من شلاقی رو روی کیف وصل کردم به این صورت، این قسمت درب، پشت و جلوی کیف به این صورت هم درب کیف به راحتی باز و بسته میشه. خب حالا برای آستر کشی نکنید شما کیف رو کامل باید باز کنید، بعد طول و عرض کارتون رو دقیق باید اندازه بزنید. خب طول کار من خب 20 معذرت میخوام طولش 43 سانت شده، عرض کارم 26 سانت شده. خب شما آستری که برش میزنید باید 1 سانت از بالا و پایین کارتون بزرگتر باشه که اون 1 سانت جزو دوخت آستر حساب میشه. یعنی من آسترم رو برش زدم خب ولی از قسمت کناره نگاه کنید یک مقداری اضافه داره، کنید یک مقداری اضافه تر هست. این به خاطر اینه که من نیم سانت از این طرف و نیم سانت هم از این طرف برای خط دوختن در نظر گرفتم، یعنی کار رو به این صورت به اندازه نیم سانت برمیگردونم به داخل
بعد این قسمت رو میدوزم. از قسمت بالا یا پایین هم به همین صورت، نیم سانت از قسمت بالا، نیم سانت هم از قسمت پایین برای دوخت در نظر میگیرم. حالا اگر شما بخواین یه کارتی، مثلا یه جای کارتی روی آسترتون در بیارین، از پارچه آستریتون به طول و عرض نگاه کنید. طول الان این قسمت 18 هست، عرضش هم 9 هست. خب اینجوری برش بزنید. بعد دوباره از 4 طرف کار یک مقداری به این صورت نکنید، پارچه رو برگردونید. بعد این قسمت ها رو بدوزید، اینجا رو بدوزید، دوباره اینجا رو برگردونید به این صورت، اینجا رو بدوزید 4 طرف رو کامل و روی قسمت پشت کیفتون نکنید. کیف به این صورت دیگه نکنید، وقتی به این صورت برگرده، البته این طرف شل می‌خوره، وقتی کار به این طرف برگرده اینجا میشه پشت کیفمون. روی آستر هم به همین صورت، آستر رو که دوختیم به این صورت روی بافتتون قرار بدید، این قسمت میشه پشت کیفتون. بعد این قسمت جاکارتی رو روی این قسمت پشت کیفتون بدوزید. خب آستر رو دوختیم، 4 طرفش رو کامل دوختیم. این قسمت هم برای کارت هستش، 2 قسمت کارت هست. وقتی اینو که دوختین از این قسمت وسط هم یه خط دوخت برین که این به 2 قسمت مساوی تقسیم بشه. بعد آسترتون رو دقیق لب به لب بافتتون از یک طرف کار، مثلا از این گوشه، خب از اینجا به این صورت خیلی کم چسب بزنین به بافتتون. بعد آهسته آستر رو به این صورت روی بافت فیکس کنید تا کاملا سفت بشه. 4 طرف رو به همین روش فیکس کنید. خب ببینید این میشه آسترکشی کارمون. بعد این قسمت مگنت نگاه کنید میره زیر این آستر. خب من یه طرف رو آوردم بیرون. به چه صورت؟ نکنید این قسمت رو باید با قیچی خیلی آهسته دور این مگنت رو یک کوچولو به این صورت دقیقاً به شکل دایره برش بزنید. بعد این قسمت های مگنت رو نکنید به این صورت بیارین روی آسترتون. ببینید به این صورت میشه. بعد خیلی یواش این کار رو انجام بدید و خیلی هم قیچی نکنید که این قسمت کارتون به قول معروف دیگه نامرتب بشه، تمیزی بافت رو به این صورت نداشته باشه. حالا این قسمت ها رو کامل انجام دادیم. این 2 طرف یعنی قسمت جلو و پشت کیف باید از این قسمت به هم وصل بشن. برای وصل کردن قسمت پشت و جلوی کیف به هم نگاه کنید. من از این قسمت جلو، از اینجا، از این قسمت بافت یک خونه میگیرم و از پشت کار هم به همین صورت یک نخ میگیرم. حالا با نخ اصلی که رنگ زمینه این بافتمون بوده به این صورت 2 طرف رو به هم وصل میکنم و یک زنجیره میزنم که کارم سفت بشه. به این صورت میشه. حالا میام اینجا نکنید نخایی که ما داریم 2 تا نخه، میام این نخی که به سمت داخل بافت هست با این نخ دقیق از روبروش فقط این نخ رو به این صورت میگیرم و یک پایه بست میزنم به این صورت. دوباره این نخ رو با نخ روبروش میگیرم و پایه بست میزنم. تمام پایه ها رو به همین صورت پایه بست میزنم تا قسمت پشت و جلوی کیف به هم دیگه وصل بشن. ببینید من این طرف رو به هم وصل کردم، به این حالت در میاد و این طرف رو هم به همین روش وصل کنید. از این قسمت بالا و این کار رو انجام بدین، نختون رو بیارین داخل بافت و دو قسمت رو به هم وصل کنید. خب کار ما الان کامل شده، فقط مونده وصل کردن این پاپیون که میتونید به این حالت روی بافتتون قرار بدید یا به این حالت کج باشه روی بافتتون. حالا طبق سلیقه خودتون هر جور که دوست دارید این قسمت رو چسب بزنید و روی کیفتون فیکس کنید. خب این هم از آموزش این کیف زیبامون.